سلام بچه ها، امروز میخوام ببرمتون 3 تا لوکیشن جدید که مطمئنم حتی اسمشونم به گوشتون نخورده. یه 3 تا جای خفن میخوایم بریم، بزن بریم. بچه ها اولین لوکیشنمون با کس مواجه شد. اومده بودم هتل گران، ولی اینقدر که شلوغه وحشتناکه و اینکه چون در میده اینقدر شلوغه مجبورم برم. حالا یه روزی خلوت بود میام براتون فیلم میگیرم. بذار از شلوغی هم بهتون نشون بدم. میگن حسنی به مکتب نمیرفت، وقتی میرفت جمعه میرفت. منم گذاشتم دم عید اومدم لاله‌زار که این همه شلوغه. باور کنید شاید تنها خانمی که اونجا بود من بودم، ولی نه جدی فکر کنم به ازای هر 100 مرد یه خانم بود، چون اونجا همش الکتریکی و کابل و این چیزا میفروشن. و اینکه در رفتم الانم نمیدونم کجا اومدم، منتظر اسنپم برم لوکیشن بعدی ببینیم چی میشه. مطمئنم خیلیاتون نمیدونستید که خانم گوگوش واسه اولین بار توی این هتل، یعنی هتل میامی که الان اسمش هتل سیمرغ، روی استیج رفته. تو سال 1337 آقای محمود قربانی، اون موقع فقط 18 سالش بوده، میره آمریکا و اونجا درس هتلداری رو میخونه. یه برادر بزرگتر به اسم احمد داشته. یه روز اشتر میزنه میگه که برگرد تهران و اینکه میخوایم یه هتل بسازیم و اینجوری میشه که آقای محمود قربانی برمیگرده ایران. این دو برادر موفق میشن که با پسندازشون و سند خونه پدری یه زمین بزرگ تو خیابون پهلوی یا همون خیابون ولیعصر امروزی بخرن و اینطوری شد که یه هتل بزرگ و مدرن با 420 تا اتاق افتتاح میشه. زمانی که خانم گوگوش میاد هتل میامی، اون موقع فقط 17 سالش بوده و آقای محمود قربانی یه دل نه صد دل عاشقش میشه و بعد از چند سالم این عشقشون باعث میشه که با هم دیگه ازدواج کنن. هتل میامی هر شب میزبان آدم‌های با نفوذ سیاسی، هنری و مملکتی بود و این حضور همیشگی هم گاهی دردسرایی واسه آقای محمود قربانی به همراه داشت. در نهایت زندگی خانم گوگوش و محمود قربانی از هم پاشید و کاباره میامی دیگه خانم گوگوش رو نداشت. اما هتل میامی از رونق نیفتاد و بانو هایده هم توی این کاباره معروف شد و تبدیل به یه ستاره شد. تنها فیلمی هم که توی کاباره میامی فیلم برداری شد فیلم در امتداد شب بود، سال 56 با بازی خانم گوگوش و آقای سعید کنگرانی. کاباره میامی تا سال 57 همچنان تو اوج بود. با وقوع انقلاب آقای محمود قربانی هم مثل خیلی از صاحبان کافه‌های دیگه به زندان افتاد و چراغ کاباره میامی خاموش شد. بعد از انقلاب هم ساختمون هتل مصادره شد، تبدیل شد به هتل سیمرغ و آقای محمود قربانی هم از ایران رفت. شاید بارها براتون پیش اومده باشه که از خیابون ولیعصر تهران رد شده باشین و چشتون به این بنای قدیمی که شبیه قلعه است افتاده باشه، ولی شاید باورتون نشه که این متروکه یه زمان قبل از انقلاب رستوران و کاباره برج بوده. رستورانی که با سبک وسطایی تو خیابون پهلوی نبش کوچه مهناز پاتوق جوانهای دهه 50 بوده. یکی از مراکز تفریحی نسل جوان ثروتمند تهرانی که هم کاباره داشت هم گروه معروف موسیقی به اسم شبح اینجا برنامه اجرا می‌کرد. کاباره برج اواسط دهه 40 تو خیابون پهلوی یا همون ولیعصر امروزی نبش کوچه مهناز تأسیس شد و به عنوان اولین مکانهایی توی تهران شناخته شده که هم کاباره بوده، یعنی هم محل رقص و اشغال بوده، هم محل سرو غذا. اینجا یه چیزی دیدم، بیایم با همگی ببینیم توش چه خبره. اوه مثل چاه میمونه، ببینیم. پشمام خیلی ترسناکه.
بچه راه نداره که بخوام برم تو بهتون نشون بدم، فقط میتونم که بیرونش رو بهتون نشون بدم. ای کاش میشد بریم تو و ای کاش اینجا متروکه نمیشد. خیلی خوشگله بیرونش، که خوشگله، توش هم 100% خوشگله. اینجا 2 تا برج دوقلو هم داره که توسط معمارای برجسته زمان خودش طراحی شده و صاحبای اصلی رستوران برج آقای فرهاد شهنواز و همایون شهنواز بودن، کارگردان فیلم تنگستان. اینجا هم بهتون نشون بدم. اینجا فکر کنین شبا میمدن اینجا عشق و حال و بزن و برقص و وای وای. اینجا هم ببینین. من چی نیستم عکس بگیره؟ یعنی چی؟ چیه این؟ چوبه؟ وای اینم چوب رنگش کردن. خیلی باحاله. میارمتون اینجا برشم ببینید. کنید الان اینجا اینجوری مخروبه شده. وای آدم دلش میگیره. حیف نیست واقعا. یکی از ویژگی‌های برجسته این برج اینه که خواننده‌ای مثل خانم قمرالملوک وزیری و خانم گوگوش توش و آقای داروش توش برنامه اجرا کردن. رفتم اینقدر که شلوغ بود. خسته نباشین. مرسی. اینقدر که پرنده پر نمیزد اینجا، اینقدر شروع شده یا نگو. خب بچه ها بریم سراغ ولاگمون. 7 آقای محمود قربانی که اون موقع فقط دیگه جونم براتون بگه که مواظب خودتون باشین. یادتون نره حتما لایک کنید، کامنت بذارید. دوستتون دارم. خدافظ.